به نام خدا. نابودی کامل میرهای هزارجات. دوستان و بینندگان محترم چنل راوی، به یکی دیگر از ویدیوهای ما خوش آمدین. امروز یک واقعیت تاریخی کاملا بزرگی که در حق هزارجات به اتفاق افتاد در زمان امیر عبدالرحمن خان ظالم برای شما بیان می نمایم. میرها از نقطه نظر اجتماعی قشر حاکم در اجتماع هزاره شمرده می شدند. کاملا نابود گشت و همچنان همکاران جنگی آنها که قشر مسلح اجتماعی هزاره را تشکیل می دادند و نوکر معروف بودند و همکاران مسلحشان نیز از میان رفتند و هزاره ها از داشتن قریه‌دار در قریه های خود نیز محروم شدند. این محرومیت شامل ارثی بودن و یا انتخاب شدن قریه‌دار نیز می گردید. احیانا مامورانی که به انجام اعمال خلاف قانون متهم شده و حتی به کابل نیز فراخوانده می شدند، نظر به ارتباطاتی که با بعضی از افراد عالی رتبه دولت داشتند از طرف آنها حمایت شده مورد عفو قرار می گرفتند و نه تنها جزایی نمی دیدند بلکه حتی به حال سابق خود عودت می کردند. برای مثال به حاکم مالستان ولایت غزنی که غلام محمد علی خان نام داشت چنین امری اتفاق افتاد و غلام محمد علی خان از طرف هزاره ها به بی‌عدالتی و بی‌قانونی متهم شد و حتی بر وی ثابت شد، ولی غلام محمد علی خان در محل و مکان خود قرار داشت، حتی به کابل حاضر نشدند. بعضا جنایت های بسیار سنگین حکام محلی از قبیل قتل و کشتار نیز بدون جزا باقی میماند. اوامر امیر کابل در نظر گرفته نمیشد به خاطر که مسئولین ادعا میکردند که قاتل پیدا نشد. اما درباره بی‌عدالتی ها و بی‌قانونی ها فیض محمد خان نویسنده سراج تواریخ چندین مثال ذکر کردند. از آن جمله شما می توانید در سراج تواریخ در جلد 72 در صفحه 3 در صفحه 925 در صفحه 1070 در صفحه 1159 و امثال هم مثال از بی‌عدالتی ها و بی‌قانونی ها و زورگویی های میرهای هزارجات را شما میتونید آنجا به خوانش بگیرید. دوستان و بینندگان محترم چنل راوی، این بود تاریخ نابودی میرهای هزارجات. تا ویدیوی دیگر خدایا رو نگهدارتان باشم.